Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. Устод хуб ҳастед иншоалло. Як савол доштам дар бораи ҳамин санги ки дар сари қабрҳо мегузоранд. Дар эфири гузашта шумо инро гуфтамдед, вале иҷа бародаро гуфтестанд ки аз баъзе муллоҳои Тоҷикистон фатво гирифтаанд ки санге ки дар сари мазорҳо гузошта мешавад, санги мармар, расм набошад, ҳамун санг гузоштанаш иҷозат аст. Соли таваллуд, ном, фамилия, ягон шеър ё ягон оят нависонда инчунин сангҳо ҷоиз аст. Ин ба гуфти уламоҳои Тоҷикистон ҳамин хел фатво додагист ҳамин бародара. مسئله گذاشتن سنگ، کسانی که فتوا میتیند، مثال یک سنگ ماندگی هستند که یک سنگ ماندگی، سنگ طبیعی، یک سنگای معده گرفتیان ماندیان برای نشانه. این سنگ خداشون حفظ کردن، مثلا فرزندا که حفظ کردن همین سنگ شکلشه، یا در همون سنگ یگان چی، یگان خط یا یگان علامت ماندن برای قبر جدا کردن. مثلا همین سنگ علما اجازت دادگی هستند بنابراین به یک حدیث. اما سنگ مرمری که به $2000 به $10,000 من بعضی قبرستان های دیدم، اگر به حساب کنید شاید $10,000 شود. اما همین عادی سنگی که تقریبا 1 متر زایدتر 2 متر هست، برش 1 متر هست، همین هم قریب $1000 زاید بود. سالهای 2008 $1000 بود همین قدر سنگ. از نمیدونم چند سوم است. یعنی این سنگا هیچ کسی شکی نداره در حرام بودن گذاشتن این سنگا. و یک سنگی که برای جدا کردن قبر یا یک علامت که همینجا قبر هست برای فهماندن یا برای گم نشدن همین قبر بعضی ها اجازت دادیم. به حدیث تکیه کرد. نه این خیلی سنگ مثلا فرمایش دهید و در آن سنگ رسمی پدرتون زنید و سال تولد و شعرها نویسید و این چیزا ما انزل الله بها من سلطان. و قبر صحابه ها برای ما عبرت نیست. الله تعالی گفت که اگر شما مثل صحابه ها ایمان نبیارید، ایمان شما ایمان نیست. 10,000 صحابه در بقیع خواب است. در بالای قبر عثمان یک سنگ ماندگی، یک سنگ چارکنجه، سنگ طبیعی، سنگ مرمری فرمایش دادن در باقی ماندهش یک اون سنگ نیست. بنابراین حتی درخشناندن در قبرستان علما منع کردن. درخشناندن در قبرستان، کتابای فتوای گرید خوانید. یعنی قبرستان باید به حیات دنیا مانندی نشود. مسابقه فلانی به پدرش سنگ مانده است، منم باید مانم. این چیزا یگان عملی صالح می رود. برای ما $1000 یک قرآن چند دلار است؟ $20 شاید باشد یا $10 باشد. به $100 10 قرآن یا 5 قرآن میتیه. به $1000 50 قرآن گیرید و 50 قاری بچه ها دید که قرآن حفظ کنه. در همون قرآنی که از نام پدرتان خریده دادید ثوابش به پدرتان میرد. برای آنکه همین پول به همین پولی پدرتان شما قرآن خریده دادید و میخونه تروز قرآن. بعضی طالب علمای کم بغل است کتاب خریده نمیتونه، عقلا کتاب پرسیده میگردد از مسجد ها که بیایم وقفتی گفته. اونم وقف شده از امام هم حق ندارد که به احتیاط وقف میگه. یک آدم خریده آمده است و مهری وقف زده است، یعنی باید از مسجد نبراردیم کتابه، باید در داخل مسجد استاد تا اینکه کسی که در داخل مسجد میگه ثوابش و ما رود گفته است. و امام هم حق ندارد که به آدم ها خیر کنه، چون که برای خیر نآمده است. مثلا راه های خیر زیاد است. اون سنگ چی فایده دارد برادرها؟ چی فایده دارد؟ بنابراین یک کاری کنید که پیامبر صلی الله علیه و سلم کرده باشند. خیر الهدی هدی محمد صلی الله علیه و سلم. اگر این کاری خیر میشد پیامبر صلی الله علیه و سلم امر میکردند که به سری قبر پدرهاتون سنگای قیمت بها مونید، چقدر میتونید خیر و سخاوت کنید. این قبر حیات آخرت از این باید قبرستان به دنیا مانند نکنید.